یه حکایتی بشنوید از سعدی عزیز با یه بیت عالی که مطمئنم حفظتون میشه. سعدی تو کتاب گلستان آورده: بخشایش الهی گم شده ای را در مناهی، چراغ توفیق فراراه داشت. مناهی یعنی چیزای نه شده، یعنی کارهای نادرست. یه آدم گمراه و بدکاری مورد بخشایش خدا قرار گرفت و از اون فضای گمراهی اومد بیرون تا به حلقه اهل تحقیق در آمد. اهل تحقیق یعنی اونایی که دنبال حق و حقیقتن، یعنی عارفا. رفت توی یه خانقاهی و وارد مسیر سیر و سلوک شد به سمت رشد و خودشناسی. به یمن قدم درویشان و صدق نفس ایشان زمایم اخلاقش به حماید مبدل گشت. یوم که یعنی خجستگی و مبارکی، زمایم هم جمع زمیم است، یعنی چیزای نکوهیده. حماید جمع حمیده است، یعنی چیزای پسندیده. صدق نفس هم یعنی راستی در سخن. نفس مجازن یعنی سخن. این صدق نفس ترکیب قشنگیه، یعنی آدم سخن راست داشته باشه، یعنی گفتار آدم برآمده باشه از اون چیزی که به معنی واقعی فکر میکنه، به معنی واقعی احساس میکنه، یعنی برآمده باشه از اون چیزی که در درون آدم میگذره. اگه به این مرتبه رسیدید، یعنی صدق نفس پیدا کردید، ناخودآگاه سخن شما در دیگران تأثیر خودشو میذاره. خلاصه اون گم شدهه به خاطر حضور در جمع درویشان و صدق نفس ایشان، اخلاق نکوهیدش تبدیل شد به اخلاق پسندیده. دست از هوا و هوس کوتاه کرد و زبان طاعنان در حق وی همچنان دراز. و اینجا یعنی اما. طاعن هم یعنی آدم طعنه زن. دو تا واژه کوتاه و دراز تو این عبارت یه تضاد ادبی قشنگی پدید آورده. یکی از راهکارهای سعدی برای اینکه کلام خودش رو زیباتر کنه، این تضاد ادبی. اون آدم هوسبازی و نادرستی رو گذاشت کنار، اما طعنه زنا کار خودشون رو میکردن، طعنه و گوشه کنایه میزدن. میگفتن که بر قاعده اول است و زهد و صلاحش بیم اول. میگفتن این به ظاهر اومده تو جمع درویشا، اما رو همون قاعده و اصول قبلیشه. و زهد و صلاحش بیم اول. بیم اول یعنی بی اعتبار. یعنی میگفتن حسابی روی این پرهیزکاری و درستکاریش نیست. حالا سعدی یه لحظه میاد وسط داستان یه بیت خوب و ساده میگه: به عذر و توبه توان رستن از عذاب خدای، ولیک می نتوان از زبان مردم رست. با توبه و عذرخواهی، اونطور که توی دین اومده، آدم میتونه از عذاب خدا رها بشه، ولی از دست زبون مردم، از دست طعنه و پچپچای مردم هیچ جوره نمیشه رها شد. اون فرد به تازگی راهنمایی شده طاقت جور زبانها نیاورد و شکایت پیش پیر طریقت برد. رفت پیش پیر طریقت، رفت پیش راهنما و از این اوضاع گله شکایت کرد. حالا این حرفی که اینجا پیر طریقت یا شیخ میزنه حرف خاص و خوبیه که حاصل همین حکایت هم هست. شیخ بگریست و گفت: شکر این نعمت چگونه گذاری که بهتر از آنی که پندارندت. گفت الان تو از اون چیزی که دربارت فکر میکنن، از اون چیزی که دربارت میگن بهتری. نعمتی بزرگتر از این میخوای؟ اما مرا که حسن ظن مردمان در حق من به کمال است و من در عین نقصان، روا بود اندیشه بردن و تیمار خوردن. منم که باید ناراحت و پریشون باشم، چون مردم حسن ظن دارن بهم، نسبت بهم خوشگمانن، در حالی که من در عین نقصان و کمیم. اندیشه اینجا یعنی نگرانی، تیمار خوردن هم یعنی غم خوردن. مرا که حسن ظن مردمان در حق من به کمال است و من در عین نقصان، روا بود اندیشه بردن و تیمار خوردن. خب این از این حکایت گلستان سعدی. حرف خیلی ساده است. آدم باید دنبال رشد خودش باشه و به حرف دیگران بهایی نده. حرف ساده است، اما عمل کردن بهش از لحاظ روانی و درونی یکم دشواره. یه عده اون بیرون هستن که درباره تو فکرایی میکنن و یه حرفایی میزنن. اگه راهنمایی داری و راه درستی رو داری طی میکنی که اینو میتونی متوجه بشی از عشقی که در درون خودت احساس میکنی و بازخوردایی که بیرون میگیری، اگه راه درستی داری طی میکنی،
به این جور افراد توجه نکن. اصلا اگه داره توجهت آروم آروم به اونا کم میشه، بدون که به خوبی توی راه رشد هستی و رها شدن از زندان نگاه دیگران خودش یه رشد بزرگه. خود این رها شدن از فکر و نگاه دیگران یه عالمه انرژی در اختیار آدم میذاره برای اینکه خودش باشه و آرومتر و شادتر زندگی کنه. گفتم و خودمم میدونم که به این راحتی ها نیست. به این راحتی ها آدم نمیتونه از فکر و حرف و پچ دیگران درباره خودش رها بشه. اما همین حکایت به عنوان یک یادآور خیلی خوب میتونه کمکتون کنه. این چند بیت سعدی هم که بعد از این حکایت اومده عالیه. چند گویی که بداندیش و حسود عیب گویان من مسکینم. چقدر هی مغز خودتو از وجود بداندیش و حسود پر میکنی. چقدر هی الکی انرژی ذهنی تو برای اونا هدر میدی. اینو یادت باشه که نیک باشی و بدت گوید خلق، به که بد باشی و نیکت بینند. این که آدم نیک و درستی باشی و مردم دربارت بد بگن خیلی بهتر از اینه که آدم نادرستی باشی و دربارت خوب فکر کنن. اون بیتی که گفتم مطمئنم حفظتون میشه همین بیته. نیک باشی و بدت گوید خلق، به که بد باشی و نیکت بینند. خب اینم از حکایت این هفته. ویدیوهای شکوفایی رو اگه به یوتیوب دسترسی دارید لطفاً از این به بعد اونجا ببینید. اینطور هم یه هزینه مختصری به ما به عنوان تولید کننده محتوا پرداخت میشه و هم ساختار یوتیوب یه خوبی که داره اینه که هرچی شما این محتواهای فرهنگی ادبی رو اونجا ببینید، اینا رو به دیگران هم بیشتر پیشنهاد میکنه و به طور غیر مستقیم به ارتقای فرهنگ و ادبیات کمک میکنه. اونجا میتونید کیفیت ویدیو رو هم یه طوری تنظیم کنید که اینترنت خیلی کمتری از شما مصرف بشه. این ویدیوها رو اگه میپسندید لطفاً برای دیگران هم بفرستید یا این حکایت ها رو براشون تعریف کنید. مطمئن باشید مفاهیمی که لابلای این حکایت ها مطرح میشه آروم آروم به خوبی میتونه فکر و زندگی ما رو بهتر کنه. به طور کاملا اختیاری هم میتونید پشتیبان مالی شکوفایی باشید. پشتیبانی شما به هر میزانی که باشه به من کمک میکنه که این کار ادبی فرهنگی رو به خوبی و راحت‌تر پیش ببرم. دوستتون دارم. تا بعد.